اومدیم یه رستوران هندی تو محله بلمین سیدنی. این رستوران جزو رستوران‌های هندی خوب سیدنیه. قبل از اینکه غذامون رو سفارش بدیم، این نونا رو یه حالت چیپسیه با یه سس سبز برامون آوردن. به عنوان نوشیدنی تو رستوران هندی به نظر من 2 تا انتخاب خیلی مناسبه. یکی منگولاسیه که با انبه درست میشه، اون یکی هم سالتد لاسیه که یه جورایی مزه دوغ خودمون رو میده دیگه، فقط یه سری اسپایس های دیگه بهش اضافه کردن. فوق العاده است. برای پیش غذا چیز نان سفارش دادم و دبل چیز نان در واقع که پنیرش بیشتر باشه با چانا ماسالا که با نخود درست میشه. این نونا خیلی باحاله. منگولاسی هم اومد. چانا ماسالا که نخوده، چیکن تندوری با این سس با هم دیگه عالی میشه. خیلی خوبه. چانا ماسالا میشه که بهش خامه یا شیر نارگیل اضافه کرد که شبیه کاری میشه. میشه هم اضافه نکرد و با آب گوجه درست کرد. من ترجیحم روی کاریشه که با خامه نارگیل درست میشه. درست کردن چانا ماسالا خیلی آسونه. بریم با هم درستش کنیم. اول از همه روغن رو که ریختیم تو مایتابه بهش سیر و زنجبیل تازه اضافه میکنیم. اگر پورش رو داشته باشین این آسون تره. حالا سیر و زنجبیلی که رنده کردم رو اضافه میکنم. حالا نوبت ادویه هاست. یه کمی زردچوبه و فلفل سیاه اضافه میکنم و یه ادویه‌ای که مخصوص این کاری هستش. من از این ادویه استفاده میکنم. اسمش هست کیچن کینگ ماسالا. گوجه تازه رو رنده کردم و بهش اضافه میکنم. به جای آب از آب قلم استفاده میکنم. نخود از قبل خیس خورده رو بهش اضافه میکنم و همینطور شیر نارگیل یا خامه نارگیل. من خودم از کرمش استفاده میکنم. خیلی خوب شده.